بسم الله الرحمن الرحیم. در این درس ما پیش شروع میکنیم. ما در درس قبلی زبر و زیر خواندیم. زبر وقتی که بالای هر حرفی که ما میدادیم صدا را بالا میبرد، پایین هر حرفی که ما زیر میدادیم صدا را پایین میبرد، بالای سر هر حرفی که پیش بتیم صدا را دور میده. به طور مثال اگر ما دل بالای سرش پیش بتیم، صدای دل از ده وقتی که پیش بخوره میشه دو، صدایش دور میخوره. میریم بخیر، درسش میخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. همزه پیش او، ب پیش بو، ت پیش دو، ث پیش ثو، جیم پیش جو، ح پیش حو، خ پیش خو، دال پیش دو، ذال پیش ذو، را پیش رو، ز پیش زو. زو میشه. اگر زبر میداشت ز، زیر میداشت زی، اما پیش داره پس دورش میدیم زو. سین پیش سو، شین پیش شو، صاد پیش سو، ضاد پیش دو، تا پیش تو، ذا پیش ذو، عین پیش عو، غین پیش غو، ف پیش فو، قاف پیش قو، کف پیش کو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ه پیش هو، همزه پیش او، یا پیش یو. همزه پیش او، ب پیش بو، ت پیش تو، ث پیش ثو، جیم پیش جو، ح پیش حو، خ پیش خو، دال پیش دو، ذال پیش ذو، را پیش رو، ز پیش زو، سین پیش سو، شین پیش شو، صاد پیش سو، داد پیش دو، تا پیش تو، ذا پیش ذو، عین پیش او. در هر جایی که اگه حرفا را که رنگ سبز دیدین بفهمین که او حرفای پر هستن، یعنی اگه به انگلیسی بگویمش heavy letter هستن. غین پیش غو، ث پیش فو، قاف پیش قو، کف پیش کو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ه پیش هو، همزه پیش او، یا پیش یو، یا پیش یو. کویز است. وقتی که ما آنلاین درس میتم ایره شاگردان باید بخوانند. حال فعلا دیگه ویدیو است و من ایره خودم میخوانم به شما و شما ایره از پشتم تکرار میکنید. داد پیش دو، را پیش رو، سین پیش سو، همزه پیش او، عین پیش او، ت پیش تو، جیم پیش جو، ف پیش فو، غین پیش غو، ح پیش حو، قاف پیش قو، شین پیش شو، ب پیش بو، صاد پیش سو، نون پیش نو، ز پیش زو، ذا پیش ذو، تا پیش تو، دل پیش دو، همزه پیش او، واو پیش وو، ذال پیش ذو، خ پیش خو، ث پیش ثو، میم پیش مو، پ پیش هو، کف پیش کو، یا پیش یو، لام پیش لو، یا پیش یو. این کویز خلاص شد. میریم به طرف صفحه بعدی. در این قسمت شاگردای خودشان میخوانند. پس وقتی که من یارو میخوانم از پشتم حتما شما باید تکرار کنید تا که یاد بگیرید. تکرار که نکنین دیگه
باز یادم گرفته نمیشه، باید تکرار شود. میخوانیم مالی را. همزه زبر ا، همزه زیر ای، همزه پیش او، ا ای او. ب زبر ب، ب زیر بی، ب پیش بو، ب بی بو. ت زبر ت، ت زیر تی، ت پیش تو، ت تی تو. ث زبر ث، ث زیر ثی، ث پیش ثو، ث ثی ثو. جیم زبر ج، جیم زیر جی، جیم پیش جو، ج جی جو. ح زبر ح، ح زیر حی، ح پیش حو، ح حی حو. خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو. دال زبر ده، دال زیر دی، دال پیش دو، د دی دو. ذال زبر ذا، ذال زیر ذی، ذال پیش ذو، ذ ذی ذو. را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، را ری رو. ز زبر ز، ز زیر زی، ز پیش زو، ز زی زو. سین زبر س، سین زیر سی، سین پیش سو، س سی سو. شین زبر ش، شین زیر شی، شین پیش شو، ش شی شو. صاد زبر سا، صاد زیر سی، صاد پیش سو، سا سی سو. ضاد زبر ده، ضاد زیر دی، ضاد پیش دو، ض زی دو. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. ذا زبر ذا، ذا زیر زی، ذا پیش زو، ذ زی زو. عین زبر ع، عین زیر عی، عین پیش او، ع عی او. غین زبر غ، غین زیر غی، غین پیش غو، غ غی غو. ف زبر ف، ف زیر فی، ف پیش فو، ف فی فو. قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش قو، قا قی قو. کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو. لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو. میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو. نون زبر نه، نون زیر نی، نون پیش نو، نه نی نو. واو زبر و، واو زیر وی، واو پیش وو، و وی وو. ه زبر ه، ه زیر هی، ه پیش هو، ه هی هو. همزه زبر ا، همزه زیر ای، همزه پیش او، ا ای او. یا زبر یا، یا زیر یی، یا پیش یو، یا یی یو. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. بخش حرکات مکمل ما خلاص کردیم. انشالله که درس بعدی بخیر. تمرینات پیش است و بعد از تمرینات پیش یک تمرین دیگه هم است که در او تمرین زبر زیر پیش کلش مکس آمده یک جای آمده، او را هم که خواندیم بخیر. میریم به طرف تنوین. درستون تا اینجا صحیح است. ویدیو رو لایک کنین و کامنت کنین و ویدیو رو شیر کنین به همگی تا که به همگی برسه درس ها و در ثواب شما هم شریک شوید. الله حافظ.